راز ماندن در چیست؟ کوه پرسید ز رود راز ماندن در چیست؟ گفت در رفتن من. کوه پرسید و من؟ گفت در ماندن تو. بلبلی گفت و من؟ خنده ای کرد و بگفت در غزلخوانی تو. آه از آن آبادی که در آن کوه رود رود مرداب شود. بلبلی سرگشته سر به گریبان ببرد و دگر هیچ نخواند. من و تو بلبل و کوه و رودیم. راز ماندن جز در خواندن من ماندن تو و رفتن یاران سفر کرده ما نیست. بدان